اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. گفتگوی ما درباره افرادهای بدگمان و افرادهای بدبین بود. یکی از نشانی‌های افراد بدگمان و افرادهایی که بدبین هست نسبت به خود، نسبت به دنیا، نسبت به افرادها، حتی نسبت به خدا، در علم نفسیات ای را گفته که اگر حتی یکو خوب اپرچونیتی یا یکو خوب چیزی رو میلاو شونه، بجایی که خوش شونه، بجایی که یک احساس راحتی کنه، اونجا تعجب منه. خوشی خور تبدیل منه به تعجب، احساس آرامش خور تبدیل منه به یک دوباره به یک استرس، به یک اضطراب و به یک هیجان و خود خور آزار میده. در حالی که افرادهایی که خوشبین هسته، افرادهایی که همیشه منتظر یک خوب کار هسته، اگر او کار رو نما شد اونجی او فرد خوشحال میشه، اونجی او فرد آرامش محسوس مونه، میگه ما در هدف خو رسیدیم. لیکن این بیچاره همین که در هدف خو برسه بازم به جایی که خوش شونه تعجب مونه، لذا خوشی خور تبدیل مونه به تعجب. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.